مبارک عبدالرحمن هستم، دانشجوی کورسی اولی تحصیلات تا مکتبی فاکولته آموزگاری و فرهنگ. از روی نمیناسیون خواندن و از یاد کردن ادبیات معاصر تاجیک میخواهم اشتراک نمایم. اثرهای نثری 36 دختر بچه خودم نه شکر فرزانه ارارم قسمتی داستان و پرشتن باز نه حتی فضیل محمدی رومانی چی پاویست نه رومانی پلاتیک نه قصه پلاتیک که است سیگاب آنیا من میدونم یا رومانس یا پاویست رومان پلاتیک که رومان برای آنکه در همان اساسا همین اثر همان چی را در بر میگیرد که در یک حجره بیمارستان 4 قطعی که بیماران خوابیده که در آنجا ایوان نمک ناصر عباس و ایوانکا و غیره همین 4 شخصیت در همونجا چی میکردن بیمار بودن بیمارای معالجه شونده بودن همین شخصا برای همین پلاتیک اونجا که میگفتن که در همون یک بیمارستان 4 قطعی چی بود؟ قصه این از کی فضیل محمدی فیلم باشد در این اثر اساسا شخصیتی رو در بر میگیرد که این استاخیل اساسا یا استای معماری بود که در همون دهه همتا نداشتن که تمام قریب معماری های همون دهه و محصول همین دستی همین شخصیت بودن استاخیل بودن و طی 60 سال خدا 60 سالی که حیاتی که اون عمر بسر بود 60 سال 70 سالی که اون عمر بسر بوده بود اساسا یگان شاگرد رو به تربیه نکرد که همین هنری خود رو بچه کنن و هنرش رو به گور برد. چگونه برای آنکه وقتی که استاخیل وفات میکنن در روزی دفنش همگی 20 نفر حضور پیدا میکنن و باقی مونده از سببی که شاگرد تیار نمیکنن یگان کس رو هنرش رو نشون نمیداد مردم اون رو نغز نمیدیدن و همگی 20 نفر چی میکنن در بین هم کلمه ها چی میکنن نکنم در وقتی که در روزی دفنی و بعد از به خاکسپاری یکی از شخصیت ها همه در همین روزی مدت ها خیلی میپرسن که چگونه شخص بود و عبدالرؤوف عمک بله عبدالرؤوف عمک وقتی یک شخصیتی میپرسد که این چگونه چی بود عبدالرؤوف عمک میگه که چی استاد خوب بود اما بنابر سببی که هیچ کس را مثلا چی نمیکرد یگان شاگرد تیار نکرده بود او را مردم قدر نغز نمیدیدن و همه خیلی باز سوژت از تالیف چی در چیست؟ مقصد تالیف همین است که یعنی ما هم با همین تحقیق می‌آمدن همیشه هم دیگر فهمی باشن و این همون هم دیگه کن فهمی یا که هر شخصی باید که در زندگی داشته باشد بله مثلا استاد باید که یک شاگرد تیار می‌کرد بله مقصد از همین عبارت است بله هرچند نیست باید یک چند شاگرد داشته باشی تیار کن شاگرد داشته باشی شاگرد در کسب هنر ریختن شما بودی بله مقصد از همین عبارت است همین من نقدارم اصلا کی است اصلا فضیل محمدی میباشد راست میدونی کی میگه من نقدارم از کی است ادبیات معاصر ما جو فضیل محمدی فرست اینجا باید که اصابی نسل جدا میکردیم و رسمی جدا یکی خیلی کمتر میگیر اینجا مثلا موزی مدرنامه لویی خاش نظمی 100 قطعه عشق نظمی بیشتر که اصلا نظمی مردی رو نظمی مجدوه همه فقط بازی انجا انا پروفسور سنوی میر و 20 همه نظمی فقط
حکومت‌ها محمد غزالی یک سببگوری بود و نسوتون این نظمی است دراوی سر تنور یک تا سه تا شده 5 تا اثر نسلی آورده اجرا من بنابر سبب کمتر چی تستر شدم من باز یک قسم مثلا نه اثر هم قریب هستن یا 70 تا که من کم شایجه پیشنهاد کردم بیشتر همین غزل ها رو بایوم از را کردم جلال اکرامی وقت چقدر خطا گفتیم من اون نخورم اون خوندم تمام بله چند شعر داری؟ زیاده از 170 میدم من 111 چه در اینجا قید کردگی هستم هستم برام نه سر گفتم نه پا گفتم نه جان گفتم نه تن گفتم وطن گفتم وطن گفتم هزاران بار ما گفتم کسی هم دیل نشد اما جهان زید من شورید اگر یک بار من گفتم به آیان دل نهادم دیده و دل بر عیان بستم به غربت از وطن گفتم دیده چی رو؟ دیده چشم غربت چی رو؟ غربت یکی چی افتاد غربت یکی به خلوت انجام افتادن یعنی استراحت به غربت به هنگام خواب گفتم بله به غربت چی رو؟ غربت معنایش همی خلوت و غربت خواب رفت غربت اگر مرد دست بر بدنی من چی است؟ غریبی غریبی شهریم در دامن تو نمازارم مادر دریای دلت پاک بود چون کوثر هرچند تو را ساختند هدیه عمر از هستی تو زنده بود اهل بشر در باغ دلم کاشته مهر گیا زین رو تو فرشته بهر خانه و در موجی برادریم به دیده نقش روی تو به گوش گفتگوی تو هنوز از دماغ من نرفته است بوی تو به جای دور می رود دلم همیشه سوی تو شدم کلان و آمدم کنون به جستجوی تو برادرم برادری به جان و دل برابرم یک نویشه چی مسمت بکنه مسدس بدانم یکی از ده پرچه‌ای چی عبارت شهر است مسمتی چی موج در صحرا یک پراش بود با موج در بله از شهر بله باز تعداد روایات قریب 120 میشن 100 نه هم خلقی هم از اشعار شاعران موسیقی سلطان نترسد زیبندی کنده و زندان نترسد دل عاشق مثال گرگ گشنه که گرگ گشنه از چوپان نترسد نه من شکل روایی دو بیتی من اراره آوردم
گلها دنیا را به یک قرار کی میبینم دنیا را به یک قرار در فصل بهار گلها را به یک گلها را به یک قطار کی میبینم گلها را به یک قطار در فصل بهار دنیا را به یک قرار کی میبینم اما این روبایی چی است؟ این روبایی خطی هست اما این روبایی تو باید با بطاقی ایران و رفته خلقی کردی با بطاقی ایران زنده باشم یه سر چو بود میزنم روبایی من است که مالی خلق زنی کردن فهمیدی بچه جان؟ شعرخوانی نقص از همین نسل کمخانه نوع شعری رو جدا کردن نمیتونی بچه جان نیستش هم نوع شعری هم خون فرق بکنیم هم راهبران این روبایی را یک بیت فرق کردن نمیتونی روبایی خلقی از دو بیت فرق کردن نمیتونی برای این قدر بسیار خوندن داشت بشی کفت بچه فهمیدی؟ فهمیدم